بعد از جمهوری اسلامی کی کدام حکومتی و چگونه حکومتی بر ایران حکومت کنه پادشاه هم معین کردن. اگر آقای خامنه‌ای وصل باشه طبق فرمولی که امروز توضیح دادم، وصل باشه، قطعاً جانشین بعدیش رو میگه لیدر ریاست، چون سلسله جولا قطع شده، یعنی هیچ رابطه‌ای وجود نداره دیگه. سلسله جولا رفته، شریعت وصل شده، تلاقی پیدا کرده با طریقت، یه رئیس اون بالا داره به نام صوفیسم، انسان کامل، امام زمان، مسیح مشی، که حقیقته. پس اگر آقای خامنه‌ای جانشین بعدیش رو لیدر ریاست معرفی کرد، این آدم حتما بهشتیه و حتما هم وصله. و اگر جانشینش رو کسی دیگه معرفی کرد، وصل نیست. چطور وصله؟ دستور سیستم و سلسله شریعت و سلسله طریقت این بوده که تنها فرد سیاسی موجود در کره زمین حسینیه. هر دو منتظر جواب خواهیم ماند. بدرود.